در کتاب به خوبی توضیح میده که بوم شرکت ها از پاسخ به سوال what's the problem و what's the solution شروع میشه، اما بوم اشخاص با پاسخ به سوال شما چه کسی هستید شروع میشه و یکی از تفاوت‌های بین بوم برند شرکت ها با اشخاصه. یعنی چی؟ یعنی اونجا شروع میشه با what's the problem و what's the solution، یعنی اینکه مسئله چیه، مسئله مشتری چیه، نیاز پاسخ داده نشده چیه، راه حل من چیه، راهکار من چیه. ولی بوم اشخاص، بوم برند شخصی اشخاص، از اونجایی که هر گونه ارزش آفرینی در مورد پرسن ها و اشخاص مبتنی بر آیدنتیتیشون شکل میگیره، بنابراین سوال و شروع تکمیل بوم برند شخصی، چون نقطه شروع هم مهمه دیگه، شما الان نقطه المان داره از کجا شروع میکنی به تکمیل. نقطه شروع با پاسخ به قسمت شما چه کسی هستید شروع میشه. توی پرسونال برند شما چه کسی هستید اینجا شروع میشه. در بوم شرکت ها در واقع آیتم هایی رو داریم که حالا من مابعضاشون خدمتون خواهم گفت. شما چه کسی هستید توی بوم شرکت ها بیشتر بحث بیانیه مأموریتشونه و مأموریت شرکت اونجا میاد که حالا بیشتر توی بوم با عنوان در واقع فکر میکنم با عنوان فعالیت های شرکت اومده. حالا نگاه میکنم مابعضاشو میگم خدمتون. شما چه کسی هستید؟ یه نکته من بگم خدمتون دوستان، زمانی که میخوایم بوم رو، اگر از این ابزار دوست داشتید این ابزار رو و پرینت گرفتید و یه زمانی خواستید روش استیکر نصب کنید، توی کتاب توضیح داده که میتونید در واقع بوم رو در وضعیت موجود و وضعیت مطلوبتون جداگونه ترسیم کنید. یعنی چی؟ یعنی اینکه یه حالتش اینه که یک بار بیایید و بوم موجود رو طراحی کنید، فارغ از اینکه 3 سال دیگه 2 سال دیگه چه شخصی هستید و چقدر روی پرسونال برندتون کار کردید، اون چیزی که همین امروز وجود داره رو بخواید دیزاینش کنید و یک بارم بیایید مثلا با حالت مطلوب آینده این رو چیکار کنید، این رو طراحی کنید. این 2 تا حالت مختلف. یه دونه توضیح دیگه هم داده که یه زمانی هستش که شما میتونید 2 تا بوم پرینت نگیرید، یه دونه بوم پرینت بگیرید ولی با 2 رنگ استیکر مختلف نصب کنید. یعنی چی 2 رنگ استیکر مختلف؟ یعنی مثلا استیکر زرد رو، استیکر مثلا آبی رو وقتی نصب میکنید وضع موجودتون رو نصب کنید، استیکر سبز رو وقتی نصب میکنید وضع برنامه ریزی برند شخصی مطلوبتون رو نصب کنید. یعنی وضع موجود رو با آبی استیکر بزنید ولی وضعیتی که دوست دارید توش باشید و با سبز استیکر بزنید. معنیش چیه؟ به طور خیلی ساده اگه تو قسمت شما چه کسی هستید بخوایم پاسخ بدیم، یه نفری میگه که من الان یه گرافیست مبتدیم، بنابراین یه گرافیست مبتدیم و استیکر میزنه، میگه شما چه کسی هستید؟ میگه من گرافیستم. درسته؟ یه موقعی هستش که میگه من یک گرافیستم اما میخواهم در واقع من باید یک چی بشم، باید یه مثلا مدیر امور هنری یه شرکت بشم، پس من یک آرت دایرکتور هستم. یعنی الان نیستم ولی میخوام این باشم. چون تعریف برند شخصی چی بود؟ مسیر برنامه ریزی شده توسعه فردی، حرکت از وضع موجود به وضع مطلوب با استفاده از مکانیزم های افشا و بازخور، یعنی همزمان هم تخصص و هم رویت پذیری. بنابراین خیلی اینو میبینیم دوستان که من وقتی که با این ایده آشنا شدم که
بوم موجود و بوم مطلوب تازه متوجه شدم که چرا آدما تو رزومهشون دروغ می نویسن. بعضی موقع ها شیطنته، ولی بعضی موقع ها نگاه برنامه بهبودیه که مرج شده با اون وضعیت، خودشو داره نشون میده. طرف توی پروفایلش چیزی رو مینویسه به عنوان آن چیزی که هست که نیست الان، ولی واقعا متوجه میشی که در برنامه اینه که او بشود. یا آدم هایی که دیدیم خیلی موقع ها هی مدام میان رزومهشون رو عوض میکنن. بعضی دیدی مثلا یه چیزی میسازن، یه رزومه میسازن 2 سال یه بارم عوضش نمیکنن. اصلا شما متوجه میشی طرف در مسیر توسعه فردی نیست، طرف در مسیر پرسونال برندینگ نیست. من هم یه بار اینو اشاره کردم، گفتم یکی از نشانه هایی که یه شخصی در مسیر سفر توسعه فردی با نگاه برندینگ شخصی هست اینه که رزومش رو 3 ماه یه بار آپدیت میکنه. صفحه اگه سوشیال داره تو لینکدین 3 ماه یه بار آپدیتش میکنه. چرا؟ چون براش مهمه هر لحظه که چی هست و آن چیزی که هست نگرشش، ذهنیتش در تداعیش در ذهن و قلب افراد چگونه است. برای چون دوست داره همیشه اونطوری که هست به نظر برسه، نه تنها خودش رو بهبود میده بلکه شیفته مکانیزم بهبودش رو توی رزومش هم هیچ کار میکنه، تو وبسایتش هم منعکس میکنه. یعنی این آدم براش مهمه که از نگاه بیرونی هم چگونه داره دیده میشود. درست شد؟ ولی نه، یه نفر هست داره کار میکنه، میگی چرا رزومت رو عوض نمیکنی؟ میگی دارم کار میکنم، کار خودم رو دارم انجام میدم دیگه، چیکار دارم. و جالبه فکر میکنه رزومه فقط برای کسایی که کارجو هستن رزومه دارن. و شما میری توی اینترنت سرچ میکنی میبینی کارآفرینای موفق دنیا رزومه دارن و رزومهشون رو آپدیت میکنن. یعنی مثل خوشگل، مثل یه کارمند معمولی که اومدن رزومه دارن، یک رزومه دارن. ما یه سری جاهای چیز میکردیم، مصاحبه میکردیم برای ورود به رشته‌های MBA و DBA و اینا. بعد طرف چون مدیر عامل یه شرکت خصوصی بود، مثلا 30 تا پرسنل حقوق میداد، دیگه فکر میکرد دیگه یه خدای دیگه اصلا بعد رزومه‌شو پشت پاکت مینوشت، میفرست اسکن میگرفت میفرستاد. میگفتیم داداش این چیه؟ یه دفعه پشت پاکت وینستون اینو مینوشتی. این چه جور رزومه فرستادنیه؟ یعنی غرور حاصل از این که خب من یه چیزی هستم دیگه، الان هستم، همینی که هستم شدم. میگه اون موقعی که شما نیاز به بهبود و توسعه فردی و یادگیری رو برات خاتمه یافته شده، سفر توسعه فردی و پرسونال برندینگت کلا تموم شده. یعنی کلا باهاش خداحافظی کردی اصولا. که بعد ما گفتیم آقا ایلان ماسک هم رزومه داره، چه ربطی داره؟ ایلان ماسک هم رزومه داره، باید تنظیم کنی و تشریحش کنی. درست شد. خدمتتون عرض شود که بنابراین نقطه شروع بوم با پاسخ به سوال شما چه کسی هستید هستش. اینجا چیزایی که شما میتونی استیکر بزنی چی هست؟ چون شما وقتی بومت رو پرینت میگیری و میخوای روش استیکر نصب کنی، روی هر کدوم از این نقطه خونه یه دونه استیکر نمیچسبونی، میتونی چند تا استیکر بچسبونی. بنابراین مثلا در قسمت شما چه کسی هستید شما میتونی 7 تا 8 تا استیکر بزنی با این توضیحاتی که خدمت میدم. یه موقعی هستش که شما در پاسخ به سوال شما چه کسی هستید، دقیقاً اون تایتلی که دوست دارید با اون تایتل در حوزه کاری شما را خطاب کنند. مثل این میمونه که به شما گفتن که آقای مهندس، خانم مهندس، شما قراره که هفته آینده تشریف بیارید مثلا فلانجا صحبت کنید، میشه لطفاً یه تیتر به من بدید که ما رو پوستر چی بزنیم؟ اسم شما رو، یعنی بعد اینکه اسمتون رو نوشتیم زیرش چی بنویسیم؟ بنویسیم مثلا آقای عباس پرتوی مثلا چی، مثلا مدیر عامل شرکت فلان، یا بنویسیم فعال کارآفرین، یا بنویسیم مثلا چه میدونم مشاور معتمد، یا بنویسیم مثلا چی بنویسیم، چه جوری خطابتون کنیم شما رو. دوستان با من حرکت کنید، هر کسی دوست داشت. داریم بوم برند شخصی رو مرور میکنیم به عنوان یه ابزار و در پاسخ به هر کدوم از آیتم ها دوستایی که دوست داشتن مشارکت کنن، تایپ کنن، بقیه هم مستفیض بشن. الان اون تایتلی که دوست دارید شما رو تو حوزه پرسونال برندتون خطاب کنن چیه؟ اگه دوست داشتید تایپش کنید. اگه به شما میگن یه کلمه تو پوستر میخوام بذاریم، یه 3 کلمه بذاریم که مؤید شما باشه، اونو چی بنویسیم؟
آقای ابراهیم زاده اینو که تو پوستر اینو میخواید بذارید خیلی نمیشه که یه عنوان اون میتونه کپشن این لینکدینتون باشه، عنوان پوستر که نمیتونه باشه که. داریم ما یه چیزی گفتی ولی دیدیم به خدا اینی که شما میگی اینجا خاطره است. آره آره خود دیگه مشخصه دیگه یه همچین عنوانی. دستتون درد نکن. خوبه. آفرین. حقیقا مرسی. خب حالا بجز این که این که بله بله آره آره. بجز این که این استیکر رو میزنید چیزای دیگه ای هم میتونید اینجا نصب کنید. مثلا این دیگه برای خودتونه، برای اون پوستره نیست که میخواید چاپ کنید دیگران ببینن. یه دونه استیکر بزنید که شخصیتتون رو توضیح بده. مثلا من ممکنه بزنم ESTJ. من دیگه این سلیقه‌ایه دیگه، ما داریم ابعادش رو میگیم، هر کسی با یه فرمتی استیکر میزنه. مثلا من میزنم ESTJ، مثلا یعنی یک میخوام میزنم من مثلا میزنم INTJ، مثلا میزنم یک درونگرای شهودی منطقی منظم مثلا. یه استیکر میزنم آقا مثلا شخصیت خودم رو شناختم، تستش رو زدم، میگه شما چه کسی هستید دیگه، دارم خودم معرفی میکنم. یعنی چی؟ یعنی اینکه یه حالتی هستش که من رزومه‌مو پرینت بگیرم اینجا بزنم که نمیشه، که رزومه 3 صفحه است، چون نمیتونی رزومه رو پرینت بگیری بزنی اینجای بوم اگر الکترونیکی درستش کنی میتونی یک دونه QR کد درست کنی، رزومت رو آپلود کنی توی دراپ باکس، بعد تگش کنی، تگ لاینش رو اینجا بزن، QR کدش رو بزنی، درست شد. میتونی هم این کار کن. مثلا من اومدم یه بار چیکار کردم، این کار رو انجام دادم، اومدم در واقع کل رزومم و آنچه که هستم و تبدیل کردم به یک QR کد و QR کد رو دیگه گذاشتم. QR کد ما اینطوری شد، QR کد ما شد یک دات لینک /a دات h دات بورتینت. من دیگه چیکار کردم؟ من توی شما چه کسی هستید اینو میتونم تگ بزنم، درست شد. شما الان روی این کلیک کنید ببینید هدایت میشید به سمت یه صفحه ای. اگه مشکل داره بگید من درستش کنم. دوستان اینو به عنوان نمونه کلیک کنید لطفاً و ببینید که صفحش باز میشه یا نه. نه باز میشه، برای من که باز شد، چطور ممکنه باز نشه؟ یه بار لینک مستقیمشه، روی این کلیک کنید، اینو کلیک کنید لطفاً. امکان نداره باز شد که میشه، باز میشه ها. آره دیگه. نه نمیشه که، میشه، امکان نداره. بذارید من اسکرین شیر کنم الان اینجا، اسکرین شیر رو بزنم من. دوستان الان کل صفحه شیر هست باهاتون
با خلوص نیت نزدی. با خلوص نیت ورود کردی. اوکی. دومی باز شد. آره الان صفحه من شیره. درسته. اینها دیگه اینه دیگه. درسته. این میشه اون چیزی که من درست کردم. شما چه کسی هستید میشه این کارو کن به جایی برسی که اینو انجام بدی. یعنی جداگونه همه صفحات تو توی یه دونه پلتفرم درست کنی. دوستان عزیز توی یک لینک میتونن این کارو انجام بدن دیگه. ما اومدیم همه رو اینجا منظم چیدیم. این میشه برندینگ شخصی دیجیتال توی شما چه کسی هستید. باز شد دیگه. درسته. اگه به علاوه بزنید. آره خانم پاکت با همین یک لینک درست کن دیگه. من به عنوان نمونه فرستادم به خاطر همین دیگه. رایگان شما مثلا چند تا صفحه داری این ور اون ور، یه دونه توی یوتیوب داری فلان داری، همه اونا رو چیکار کن؟ برو منظم اینجا درستشون کن. خیلی شیک و مجلسی. این میشه اون چیزی که میشه انجامش داد. بستمش. با خلوص نیت من فرستادم. خب عرض شود که این استاپ شیرینگ کن. خب یه چیزی اوکی. میشه شما چه کسی هستید. پس بنابراین شما فرمودید که چیز استیکر بعدی که میتونید بزنید تیپ شخصیتیتونه. استیکر بعدی که میتونید بزنید تیپ شخصیتیتونه. تیپ شخصیتیتون رو با هر مدلی که سنجش کردید چجوری معرفی میکنید آقای شیرخانی؟ دوستان عزیز تیپ شخصیتیتون رو اگر با دیسک، اگر با MBTI زدید مثلا من میگم که INTJ هستم. اگر با مثلا مدل دیسک زدید مثلا من میگم تیپ شخصیتی دی مثلا IC هستم مثلا. درست شد. درایور چیه؟ آره جدی؟ خب آره مثلا کدومش هستید؟ مثلا تیپ رهبریتون تیپ شخصیت رهبر قاطع فرگوسن، الکس فرگوسن، یا رهبر در آرامش کارلو انجلوتیه؟ کدومشه؟ خب گفتی رهبری. برند شخصی و لیدرشپ اینجا میکس میشه کتاب رهبری قاطعانه الکس فرگوسن، کتاب اسرتیو لیدر الکس فرگوسن، آموزه های برند شخصی و سبک رهبری الکس فرگوسن، کتاب کوایت لیدرشپ در واقع رهبری در آرامش، آموزه های برند شخصی و سبک رهبری آقای کارلو انجلوتی. آقای کارلو انجلوتی در کتاب کوایت لیدرشپ. آره کوایت لیدر. کدومو دوست دارید؟ جدی میگم. یعنی اسرتیو لیدر فرگوسن رو دوست دارید یا کوایت لیدرشپ کارلو انجلوتی رو دوست دارید؟ کدومش رو خواهید میکنید؟ اون کران نیمکت خیلی با آب و تاب اسرتیو، یه ذرم چیز، این یکی آرامش و چیز داره، خیلی آرامش و متانت داره کارلو انجلوتی. آره اون میشه وجه ممیزه که آقای چیز گفت، شما خودت گفتی میشه تمایزه. اون تمایزه مثلا آدامس جویدنه هم یه جوری تمایزه است دیگه. سوتیای جواد خیابانی هم اونم تمایزشه دیگه. USB که گفت اینه، USB خیابانی اینه که الان فرداست ولی امروز نیست، ولی ظاهرا فرداست. یه دونه از گزارشاش عالی بود، اینطوری بود، نمیدونم اینو دیدید یا نه، به این شکل بود که یه سانتر بی هدف و توی دروازه. این دیگه
این میشه USB، این میشه USB برند شخصی. درست شد. یه سانتر بی هدف و توی دروازه. این میشه USB برند شخصی، میشه اون تمایزه. این تمایزه دیگه. حالا تمایز میتونه اینجور جاها هم باشه دیگه. خب آیتم بعدی میشود چه کاری انجام میدهید. آیتم شماره 2 بوم برند، چه کاری انجام میدهید. دوستان توی این قسمت لطفاً چی بنویسید؟ 5 تا بولت پوینت بزنید و در واقع کارهایی که در طول ماه انجام میدید رو در 5 بند خلاصه کنید. حوزه کاریتون یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا شما کارهایی که در طول ماه انجام دادید رو ثبت کردید. فلان جلسه رفتم فلان کار رو انجام دادم، رفتم توی فلان ایونت شرکت کردم، فلان تولید محتوا رو انجام دادم، با 10 تا شریک بین‌المللی جلسه گذاشتم. کل کارهایی که توی یک ماه انجام میدید رو اگر توی 5 تا بولت پوینت بخواید خلاصه کنید، اون بولت پوینت ها چیه؟ مثلا شما میگید که بولت پوینت اول حضور در رویدادها و سمینارها و کنفرانس ها، مثلا این میشه یه بولت پوینت. تولید محتوای متنی و ویدئویی مثلا میشه بولت پوینت دوم. درست شد. مثلا میگیم که نوشتن گزارش های تحلیلی بولت پوینت سومه. درست شد. سرکشی میدانی به محل کارخانه و در واقع محلهای عملیاتی کار 4 من هستش و جلسات مشاوره کار 5. یعنی چی؟ یعنی شما فارغ از شغلت که دقیقاً بالاخره یه عنوان شغلی داری، یه شغلیه دیگه، فارغ از شغلت و فارغ از چیز، سبک زندگی کاریت اگر توی 5 تا کار بخوای خلاصش کنی چیه؟ یعنی میگی من تو طول یک ماه که احتمالا مثلا تو طول یک ماه من چه میدونم 120 ساعت 140 ساعت 160 ساعت 180 ساعت کار میکنم، اگر کل کارامو بخوام در قالب چند تا فعالیت کاری خلاصه کنم، سبک زندگی کاری من شامل چه آیتم هایی میشه؟ یعنی از این 180 ساعت من مثلا تو 5 تا بولت پوینت خلاصش میکنم. سرکشی میدانی، یعنی از این 180 ساعت مثلا 20% تایمای من حضور در کف عملیات. نوشتن گزارش تحلیلی، از این 180 ساعت مثلا 40 ساعت هم 30 ساعت هم من دارم در ماه ریپورت می نویسم. تولید محتوای متنی، حضور در رویدادها و سمینار و کنفرانس. یعنی چی؟ یعنی کل سبک زندگی کاری شما در 5 تا بولت پوینت خلاصه شد. این یه بخشی از پرسونال برند شماست، شک نکنید. این که در طول ماه 5 تا کار اصلی که دارید انجام میدید از چه خانواده‌ای، به شک نکنید اصلا ربطی نداره شما مدیر عاملی، کارمندی، هر چی که هستی. یه مدیر عاملی هست میبینی کل ماهش تو جلسه است، یه مدیر عاملی هست میبینی کل ماه کف عملیات، کف کارخونه است. اصلا این 2 تا مدیر عامل متفاوتن، یعنی برندینگ شخصیشون متفاوت از آب در میاد. یکی میدانیه، یکی فقط در حال جلسه است. میدونید چی میگم؟ یکی فقط در حال جلسه است، یا یکی هم میره این ور هم میره اون ور. مثلا یه مدیر عاملی میبینی 30 ساعت در ماه داره سخنرانی میکنه این ور اون ور. پرسونال برندش متفاوته. درست شد. بنابراین دوستان بیاید کل کارهایی که انجام میدید توی 5 تا بولت پوینت خلاصه کنید. اگه دوست داشتید تایپ کنید اینجا که دیگرانم با نوع کارهاتون آشنا بشن. این یه بخشی از پرسونال برند، شک نکنید. و چک کردن و رصد کردن این که آیا بهینه هست یا نه میتونه به بحث برند شخصی شما کمک کنه. درست شد. و حتی میتونه به مدیریت زمان کمک کنه. یعنی شما میبینی که یه مدیر عاملی همش توی جلسات با شرکا و مثلا مشتریان و تامین کنندگانه و بعد میگی آقای مدیر عامل تو در طول این ماه به جز این که در جلسه با مشتریان و تامین کننده باشی 10 ساعت توی کف کارگاهت نبودی، 10 ساعت وقت برای پرسنلت نذاشتی. یعنی سبک زندگی تو در این ماه کلا خلاصه شد به جلسات با تامین کنندگان و مشتریان. و این تعریف پرسونال برند. یک مدیر
دارای برند شخصی متوازن، پرسونال برند ترکیبی داره تو کارش. یعنی همزمان هم سرکشی میدانی داره، هم جلسات رو در رو داره، هم گزارش نویسی داره و تحلیل، هم حضور در جلسه داره، هم مطالعه اخبار صنعت رو داره. یعنی یک لایف استایل ترکیبی و متوازنی داره. توی لیست چه کارهایی انجام میدهید. یکی از دوستان 5 تا کارشو بولت پوینت بزنه. دوست دارم تایپ کنید اگر که دوستانی نوشتن کل کارهای ماهانه‌شون رو بخوان در 5 تا کار خلاصه کنن. اون 5 تا کار چیه؟ نه اینکه لزوما اون 5 تا شغلشون رو بخوام توضیح بدن، نه، 5 تا کاری که تو سبک زندگی کاریشون قرار داره و میتونه توصیف کننده یه شیوه گذراندن 160 ساعت یا 180 ساعت کار مفید ماهانه‌شون باشه. آفرین. ببین چقدر این تداعی کننده پرسونال برنده، ببین چقدر این بوم قویه. یعنی وقتی شما استیکر رو میزنید جلو چشت پرسونال برندت رو میبینی و نواحی بهبودش هم میبینی. یعنی بهترین ابزار پرسونال برند واقعا ابزار کاربردیه. تا زمانی که ننوشتی همه چی تو ذهنته. وقتی میاری رو کاغذ، تازه وقتی میاری رو کاغذ استیکر میزنی و نگاه به بومت میکنی، تازه میگی که من پرسونال برندم حول این داره ساخته میشه و نواحی بهبودش رو خودت بهتر از هر کسی دیگه متوجه میشی که کجا چه استیکری باید با رنگ سبز رنگ توی این بوم اضافه بشود. رنگ آبی میشه وضع موجودت و بعد تو نگاه میکنی میبینی که من تو پرسونال برند مطلوبم باید یه استیکرهای سبز رنگ جدیدی هم بچسبونم به این بوم که یه سری کارهای اینجا نمی کردم، انجام نمی دادم که بایستی اضافه بشود. استیکر سبز خوبیش اینه که تهش که بوم تو میبینی استیکرهای سبز رنگ کارهایی که تا حالا انجام ندادی. مثل مدل استراتژی اقیانوس آبی میگه ما 4 عمل اصلی داریم که 2 عمل اصلیش مهمه. 2 عمل اصلی میشه به علاوه منها. با این 2 عمل اصلی شما میتونی بوم تو به علاوه، یعنی چی؟ به علاوه یعنی کارهایی که انجام نمی تو کل این بوما نقطه عنصرشو دارم میگم، اصلا یه عنصر خاص رو نمیگم. استیکر سبز یعنی چیزی که نبوده است و باید باشد اضافه شود. این میشه استیکر سبز. عمل از 2 عمل اصلی به علاوه منها. استیکر سبز میزنی یعنی چی؟ به علاوه میکنی، یعنی تو هر کدوم از این نقطه المان یه چیزی نبوده است که بایستی اضافه بشود. المان منفی به علاوه منها یعنی یه چیزی تو بوم موجودت میاری تو استیکر که میگی باید بکنمش. چه کسانی هستیدی که دیگر نباید باشید، چه کارهایی انجام میدهید هایی که دیگر نباید انجام بدهید، چه فایده هایی داشته اید که دیگر نباید آن فایده ها را داشته باشید، چه کسانی را باید بشناسید که دیگر این آدم ها را نباید بشناسید و باید از دایره دوستانتون حذف کنید، چطور شما را نمیشناسند هایی، روش های تبلیغاتی و ترویج های شمایی که دیگه نباید اونجا وقت بذاری. کندن هم داره تو این بوم، فقط اضافه کردن نیست. شما استیکر آبی یعنی آنچه که موجود است رو ترسیم میکنی. استیکر سبز یعنی یه چیزایی تو این نقطه خونه میبینی که باید بهش اضافه کنی. بعد مثلا میگی آقای یحیی میگه من توی 180 ساعتم دارم این 5 تا کار رو میکنم، یا دارم در زمینه صادرات آموزش میبینم، یا دارم پادکست انگلیسی گوش میکنم، یا دارم بازاریابی دیجیتال صادراتی کار میکنم، یا دارم شبکه سازی میکنم، یا دارم در دوره آموزشی شرکت میکنم. بعد میگی آیا استیکر دیگری باید به بومت نصب کنی یا همین کفایت میکنه؟ اینجا تشخیص در واقع اینه که تو برند شخصیش میخواد تغییری ایجاد بکنه یا تغییری ایجاد نکنه. یه موقعی هم یه چیزی حذف میکنی، درسته؟ ما یه چیزی حذف میکنیم هم داریم. ما توی ادبیات مدیریت زمان، مدل ماتریس مدیریت زمان آیزنهاور، یه چیزی داریم به نام ضد اولویت ها. جالبه ما همیشه ذهنمون میاد اولویت بندی میکنه، میگه اولویت 1 2 3 4، ولی ضد اولویت یعنی کارهایی که نباید انجام بدهم. چرا که اگر انجام بدهم تمرکز من از اون کارهایی که باید انجام بدهم بر میدارد.
میشه ضد اولویت. پس ضد اولویت با اولویت شماره 5 فرق داره. به هر حال اونم اولویته، منتها اولویت 1 نیست، اولویت 5. اما ضد اولویت یعنی اصلا اولویت نیست، یعنی باید خارج شه، یعنی باید جلوی تمرکز منو میگیره، هدفی که باید از لیست اهدافمون حذف بشه، جاهایی که داریم فالو میکنیم و باید از لیست فالوورهای ما حذف بشه، اکوسیستم هایی که توش داریم حضور پیدا میکنیم بعد از لیست اکوسیستم های ما حذف بشه، اکتیویتی های ماهانه‌ای که داریم انجام میدیم و وقتمون رو بیش از حد گرفته و باید حذف بشه، دوستانی که داریم به درد نمیخورن و باید حذف بشه، کتابایی که میخونیم و دیگه نباید این ژانر کتاب ها رو بخونیم، فیلم هایی که میبینیم و دیگه نباید تو این ژانر فیلم هایی رو ببینیم. اینا میشه حذف شدنی ها. پس بنابراین توی بوم بله ما جدای از این که شما میتونید با استیکر سبز رنگ چیزهای جدیدی به بومت وصل کنی بچسبونی، میتونی یه سری چیزایی رو از بوم موجودت کلا حذف کنی و اسمشو بذاری ضد اولویت، ضد هدف، به معنی چیزایی که داره وقت تو بی خودی میگیره. مشتریانی که باید دیگه باشون کار نکنی، جاهایی که باید قطع همکاری کنی یا میزان همکاری تو کاهش بدی، همه اینا هست. همونطور که در سازمان ها داریم میگیم مشتریایی که تو کیه، بعد میگه نامشتریان تو کیه، میگه محصولات تو چیه، بعد میگه محصولاتی که نباید تولید کنی چیه، میگه بازارهای تو کجا هاست، بعد میگه بازارهایی که توش نباید حضور پیدا کنی کجا هاست، میگه سرمایه گذاری های تو کدوم حوزه هاست، بعد میگه تو کدوم حوزه ها نباید سرمایه گذاری کنی. میشه ضد اولویت، حذف کردن از داخل بوم عناصری رو حذف کردن. شما چه کسی هستیدی که باید حذف شه؟ میگه من دیگه نمیخوام منو به عنوان یک مجری تلویزیون بشناسند. پس میگه شما چه کسی هستید؟ من یک مجری تلویزیون هستم. میگه اینو میخوام از استیکرم بکنم، اینم جزء برندینگ شخصیه، چیزایی که پس من اصلاح فقط شما استیکر آبی نمیزنی سبز رو اضافه کنی، ممکنه استیکر آبی بزنی و بعد بگی این استیکر آبی که زدم حالا میخوام بکنم. یعنی چی؟ یعنی میخوام حذفش کنم. خب شما چه کسی هستید؟ روشن شد. شما چه کاری انجام میدهید؟ گفتیم روشن شد. خب چه فایده ای دارید؟ قبلش بگیم نه چرا قابل اعتمادید؟ چرا قابل اعتماد هستید؟ می شود استیکر بزنید که 4 تا دلیل بدید به مشتریانتون، به همکارانتون، به آدمها که چرا شما را باید قابل اعتماد بدونن، با 4 تا استیکر یا 5 تا استیکر تو حوزه کاریتون. یکی مثلا استیکر میزنه چون مدرک بین المللی آشپزی دارم، مثلا استیکرشو برای شغل آشپزی داره میزنه. دقیقا میشه همون قسمت از رزومتون که شما هایلایت کردید و تو چشم کارفرما میکنید. درست شد؟ میشه دقیقا همون قسمتی که شما دارید توی مصاحبه میگن که آخرش میپرسن از کارجو که لطفاً فارغ از رزومت یه دلیل بگو که من با تو همکاری کنم. یا برعکسش شرکتی که من میرم توش مصاحبه بشوم و آخرش میگم تو هم من خوشت اومد، میگه آره، میگم خب منم باید تو خوشم بیاد، میگه بله 100 البته، میگم یه دلیل به من بده که من تو شرکت تو باید کار کنم. این میشه USP برند کارفرمایی. این میشه USP برند کارفرمایی. میگه یه دلیل به من بگو که من تو این شرکت بایستی کار کنم. میگه چون شرکت ما سکوی پرتابه. میگه چون شرکت ما جای خوبی برای رشده. یه دلیل بگو. اون یه دلیله میشه چرا شما. اون یه دلیله میشه USP. آقای مهندس کی بود گفت USP؟ اون USP توی بوم آقای یحیی کجای USP توی بوم کجاست؟ چرا شما. چرا شما میشه USP. دوستان من یه لحظه برم مثل که یه پیکی اومده باید ازش یه چیزی تحویل بگیرم. درست شد.
اون یو اس پی میشه چرا شما، یعنی یه دلیل بگو. ببین یعنی یه دلیل بگو. تو چرا قابل اعتمادی، تو چرا قابل اعتمادی 7 تا دلیل میگی. میگی چون من مدرک بین المللی فلان دارم، چون من 5 سال سابقه کار تو این صنعت دارم، چون من از فلانی و فلانی و فلانی تقدیرنامه دارم، چون من این نمونه کارها رو انجام دادم. اینا میشه چرا قابل اعتمادم. درست شد؟ تمام دلایلی که میاری میشه چرا قابل اعتمادم. پس تو چرا قابل اعتمادم میتونی 10 تا آیتم بیاری. چون من فلان مدرک رو دارم، چون من فلان تجربه رو دارم، چون من توسط فلان افراد پروموت شدم، فلان تقدیرنامه ها رو دارم، چون من فلان تجربه های خوب رو در این شرکت ها دارم، چون من در این پروژه های فلان و فلان و فلان و فلان مشارکت کردم و موفق بوده. اینا میشه چرا قابل اعتمادم. خب الان خانم فلوریا بزن چرا قابل اعتمادم. 6 تا 7 تا 8 تا آیتم بزن. ولی تو چرا شما یه دلیل بگو که میشه تمایزت، میشه یو اس بیت. یه دلیل بگو، اون میشه یو اس بی. حالا اگر نگاه کنی به شرکت تو برند کارفرما، میشه یو اس پی برند کارفرمایی. میگه عزیزم تو خونه سازمانی داری، ال داری، بل داری، یه دلیل بگو من بیام اینجا کار کنم. اون یه دلیل میشه یو اس پی برند کارفرمایی. یا به فلان شرکت، فلان آژانس مسافرتی الی گشت، میخوای باش بری تور، دم عیدم هست، میگی که الی گشت 1000 چیز گفتی، یه دلیل به من بگو من تور مسافرتیمو از تو بخرم، نرم از آژانس مسافرتی رهبال بخرم، نرم از آژانس مسافرتی سیمرغ بخرم. یه دلیل به من بگو که من چرا باید این تیکت رو از تو بخرم. این میشه چرا شما. درست شد؟ خب دوستان یه یو اس بی تایپ کنن ببینیم کی شجاعتشو داره یه مزیت رقابتی از خودش تایپ کنه. اعتماد به نفسه، خجالت نکشید. ماشاءالله سبک زندگی کاری خانوم فلوریا. چه کاری انجام میدهی؟ 10 تا استیکر باید بزنی. خیلی جالب بود، عالی بود. خانم ساحره پاکتی مرسی. مسئولیت پذیرم، امانت دارم، چون امانت دارم، چون ریشه ای کار میکنم، چون تخصص فلان دارم. مرسی. خب میریم توی قسمت چه فایده ای دارید. چه فایده ای دارید خیلی جالبه. چه فایده ای دارید اصلا از لنز شما نیست. اگر از لنز شما بود میشد چرا قابل اعتمادم، میشد چرا شما. از لنز مشتریه. چه فایده ای دارید یعنی این نیست که من چون فلانم و فلانم و فلانم و فلانم. یعنی این که اگر شما بخوای به من مشتری 3 تا KPI بدی، بگی من و ارزش کارم و با نگاه نتیجه گرایی چه فایده ای دارید، نگاهش آتپوته و آوتکامه. چون راز نگه دارم. عالی، مرسی که بومو دارید تکمیل میکنید. دمتون گرم، آفرین. خیلی خوبه که
این توضیحات داره باعث میشه یه بومی رو بر خودتون تکمیل میکنید و خیلی جالبه، خیلی جالبه این بوم عالی. خب چه فایده ای دارید؟ چه فایده ای دارید؟ میگه همه اینا رو بیخیال شو، میگه همه اینا رو بیخیال شو. سخته ها اینی که میگم، برای شخص سخته ها، البته اینی که دارم میگم برای شخص سخته. خب خب برای شرکت راحته ها. چه فایده ای دارید؟ من به یه شرکتی میگم ببین من کاری ندارم تو چه محصولات و خدمات و الو بلو فلان و چیا تولید میکنی، کاری ندارم چقدر سیستمای مدیریتی داری، تعالی داری، فلان داری، فلان داری، 20 سال داری، 20 سال سابقه کار داری، هیستوری داری، فلان داری، فلان داری، فلان داری، کاری ندارم. میگم 5 تا KPI بگو، 5 تا شاخص بگو، من عمل کرده تو رو با اون 5 تا شاخص سنجش کنم و تو به من بگی من چون تو این 5 تا شاخص خوبم پس فایده دارم. مثلا من به یه روانشناس، یه روان درمانگر میگم که چه فایده ای داری تهش؟ خب میگم همه اینا رو گفتی، مدرک روانشناس بالینی داری، مطب داری، کلینیک داری، 2000 ساعت مشاوره دادی. دارید صدا ما دوستان؟ آفرین آفرین. خب حالا میگی که چه فایده ای داری؟ میگی که 2000 ساعت مشاوره دادی، نظام بالینی داری، فلان داری، بیسار داری. چرا چه فایده ای داری؟ چه فایده ای داری از لنز مشتریه. یعنی چی؟ یعنی تو میگی که من مثلا در نهایت حال شما رو خوب میکنم، میشه فایده. یعنی از لنز مشتری داری، با نگاه نتیجه گرایی از لنز مشتری داری به برند شخصی خودت نگاه میکنی. مثلا میگی من در نهایت میزان طلاق را کاهش میدم به عنوان یه روانشناس بالینی مثلا. یا میگی من در نهایت، مثلا شما اینو از یه مؤسسه کنکور سوال میکنی، میگی خب حالا تهش چه فایده ای داری؟ 6 مدل کتاب داری، فلان داری. میگی من در نهایت، یعنی یه شاخص نتیجه میده، میگه من در نهایت فایدم اینه که در واقع رتبه های زیر 100 کنکور را در که میان اینجا افزایش میدهم. این میشود یک نتیجه. پس بگی ته کار تو با یه نتیجه چیه؟ با یه نتیجه نه، با 3 تا 4 تا 5 تا نتیجه چیه؟ مثلا خانم پاکتی میگه که من زمان خدمات ترخیص گمرک رو کاهش میدم. درست شد؟ اوکی. میگه که من، خب خانم فلوریا اینا چیز است. حالا شاخصاتو بگو دیگه، شاخصای نتیجه تو بگو، شاخصای نتیجه تو بگو، میشه چه فایده ای داری؟ اینی که خانم پاکتی گفت خوب بود آقا، خیلی خوب بود، من هزینه ترخیص خدمات گمرکی رو کاهش میدم. این فایده از نگاه مشتری بود، با نگاه نتیجه گرایی، لنز آتپوت، لنز آوتکام، لنز نتیجه نهایی. عالی بود. نه دیگه KPI بود دیگه، KPI بود. ما توی ادبیات مدیریت بهش میگن KPI دیگه، میگن KPI یعنی Key Performance Indicator. Key Performance Indicator میشه دیگه.
تعداد بحران‌های مشتری رو کاهش میدم. آره آقای کریمی خوبه، حالا باید یه ذره شفافترش کنی. میشه چه فایده ای داره؟ 3-4 تا بزنید. میدونید چی میگم؟ 3-4-5 تا باید بزنید، چون اگر نزنیم یعنی به خودمون داریم اجحاف میکنیم. یعنی چی؟ یعنی من دارم تلاش ها رو میکنم، ولی از دید مشتری وقتی به مشتری ها نتیجه گران دوستان، مشتری ها نتیجه گران. شما به عنوان یه پرسونال برندم همیشه در خدمت یک سری اجتماع و اکوسیستم و سوسایتی هستی و خوشبختانه یا متاسفانه اکوسیستم ها، مشتریان و کلاینت ها نتیجه گران. یعنی زمانی با تو همراه میشن یا ارزش کارتو درک میکنن که بلا فاصله احساس کنن مرهم کدوم دردشون هستی. درست شد؟ و شما وقتی اینو میفهمی چه فایده ای دارید و پررنگ میکنید. یعنی اینکه از این زاویه به خودتون نگاه میکنید که من اگر اینجا هستم دارم برای تو چه ارزشی ایجاد میکنم. مثل همون مربی مهد کودکی که تو بیانیه مقصودش گفت من دارم کمک میکنم بچه تو استعداد خودش رو بهتر بشناسه. پس KPI من اینه که به استعدادیابی کودکت کمک کردم. شما همه کاراتو میذاری کنار، ولیوهاتو میگی تو 3-4 تا آیتم. دقیقا. مرسی. مرسی. خب بریم سراغ قسمت بعدی بوم. چه کسانی را باید بشناسید؟ چه کسانی را باید بشناسید فرق میکنه با چطور شما رو نمیشناسند. اونو من جدا توضیح میدم. الان من قسمت راست بوم هستم. چه کسانی را باید بشناسید؟ این قسمت میدونید چی میگه؟ میگه چه کسانی به شما کمک میکنند توی مسیر بیانیه مقصود حرفه‌ایتون. پس باید اینها رو فالو کنید، رو دیوارشون یادگاری بنویسید، باهاشون در ارتباط باشید. اینا CRM شما هستند. چه کسانی را باید بشناسید؟ از دیدگاه یک برند شخصی میتونه با لنزهای مختلفی نوشته بشود. خب توی کسب و کار بهش میگن شریک، میگه پارتنرهای استراتژیکت کیان، میگه شرکای استراتژیکت کیان. توی بوم بیزینس میگه کیا پارتنرتن، تو چه کاری با کی داری مشارکت میکنی. درست شد؟ توی بوم اشخاص هم میشه کسانی که به نوعی در تحقق برند شخصی و بیان مقصود داره به شما کمک میکنند و باید اونا رو اسمشون رو بیاری که یادت نره باهاشون ارتباط برقرار کنی. خب اینها میتونن در کاتگوری های مختلف باشن. در کاتگوری های فردی میشون مشوق ها، منتور ها، کوچ های حرفه‌ای، سازمان های صنفی مربوطه که عضویت درشون برای تو خوبه. عرض شود خدمت شما که رقبات، همتایانت، میتونی اسمای مشخصی رو اینجا بزنی، شخصیت های حقیقی و حقوقی رو بزنی که تو باید فالوشون کنی، نه اینکه اونا تو رو فالو کنن. تو باید فالوشون کنی، تو باید باشون ارتباط برقرار کنی، تو باید بری سمتشون ازشون کمک بخوای، نه اینکه اونا بیان سمتت ازشون بهت کمک کنن.
اینجا چه کسانی رو باید بشناسید یعنی اینکه من یه لیستی آماده میکنم از اشخاص حقیقی و یا حقوقی که احساس میکنم به دردم میخورن. دیگه نگاه از این چیزتر، نگاه دیگه هدفگراتر، دیگه به دردت میخورن ها. یعنی یک لیستی از افراد حقیقی یا حقوقی که به هر دلیلی، حالا یا کوچن یا مشاورن یا یه جایی به تو شراکت خوب میدن یا یه جایی میتونن به تو یه مشتری خوب وصل کنن یا به توسعه برندت کمک میکنن یا به دیده شدن بهتر کمک میکنن یا به تکمیل مهارتات کمک میکنن یا به رفع موانع و گلوگاهات کمک میکنن، به هر دلیلی میشوند فالوینگای تو. و خیلی جالبه ها وقتی اینو مینویسی، اگر برند شخصی دیجیتالت با این مچ باشه، تو صفحه اینستاگرامت هم باید اینا رو فالو کرده باشی. یکی از دلایلی که آدم‌هایی که تو برندینگ شخصی دیجیتال هم حضور دارن، هر از گاهی ماهی یه بار باید برن لیست فالوینگاشون رو بررسی کنن، اینه که ببینن کیا رو دارن دنبال میکنن. لیست فالوور یه چیز رو به آدم میگه، لیست فالوینگ یه چیز دیگر رو به آدم میگه. و خیلی موقع ها آدم ها رو از لیست فالوینگاشون میشناسی، نه لیست فالووراشون. فالوور که هر کسی میتونه شما رو فالو کنه. لیست فالوینگای شما، فالوینگ یعنی چی؟ فالوینگ یعنی کسایی که شما دارید اونا رو دنبال میکنید، یعنی کسایی که تو کانون توجه شما، یعنی کسایی که شما بهشون اینترست داری، بهشون رغبت داری، بهشون تمایل داری، میشه لیست فالوینگای شما. و کسی که تو پرسونال برندینگ کار میکنه هر از گاهی باید فالوینگاشو بررسی کنه. بعد یه زمانی نگاه کنه ببینه من چرا فلان، مثلا من چرا مرکز آموزش اتاق بازرگانی رو مثلا چرا فالو ندارم مثلا، و به خودم فکر کنم چرا فالو ندارم. میدونی این یه بخشی از فکر کردن در مورد پرسونال برندینگ ها. یعنی شما بگی که خب چرا فالو ندارم، همون استیکر سبز و بعد استیکر آبی و سبز که اضافه میکنی، بعد به خود فکر میکنی میگه خب من چرا تو این اکوسیستم حضور ندارم، چرا نباید اینا رو فالو داشته باشم. درست شد؟ این میشه نکته ای که هستش. حالا خانم فلوریا نوشته من کسانی رو که بایستی دنبال کنم و باید رصد کنم و باید بهشون اینترست داشته باشم، به عنوان کوچ، به عنوان مشوق، به عنوان منتور، به عنوان تکمیل کننده مهارت ها، به عنوان شرکای راهبردی، به عنوان برطرف کننده نواقص، به عنوان همراهان و همیاران در مسیر توسعه برند فردیم، معتمدانن، مدیران مدارسن، مدیران اداراتن، سمنهای همکارن، هیئت امنای مساج سی. بسیار آره آقای مرادی حتما آدرسش رو تایپ کن من دنبال کن. بله بژی کردستان. خب بریم سراغ مؤلفه هفتم. چطور شما را نمیشناسند؟ چطور شما را نمیشناسند؟ اینجا یعنی چی؟ یعنی تو بوم پرسونال برندت باید چی بزنی؟ میشه اکسپوژر، میشود مکانیزم های افشا، همونی که تو پنجره جوهری گفتیم من چگونه نواحی پنهان مثبت خودم رو آشکار کنم، من چگونه به مشتری کمک کنم که من را بهتر بشناسد، من چگونه به مشتری کمک کنم که بهتر دوغ و دوشاب را از هم تشخیص دهد، من چگونه حضور خودم رو پررنگتر بنمایانم، من چگونه بهتر دیده بشوم، من چگونه بهتر اکسپوز بشوم.
میشه چیزایی که اینجا استیکر میزنی روش های تبلیغ خودته، روش های تبلیغ و نه فقط تبلیغ برای کالاه، در برند شخصی روش دیده شدن بهتر خودته به منظور تحقق اهداف پرسونال برندته. حالا یه موقعی وضع موجود رو میزنی، یه موقعی بعد اینکه وضع موجود رو میزنی میگه من چرا این کارو نمیکنم. مثلا من میگم که من برای بهتر دیده شدن دارم چیکار میکنم. میگم که من یه وبسایت شخصی دارم، یه وبسایت دارم که گاهی، یعنی در واقع 6 ماه یک بار آن را چیز میکنم، به روز رسانی میکنم. دارم استیکر میزنم دیگه، دارم کارهایی که در راستای دیده شدن و بهتر دیده شدن دارم انجام میدم و دارم میارم. فقط هم بهتر دیده شدن عام نیست، ممکنه بهتر دیده شدن در یه محیط کاری باشه. میگم که من دارم این کار میکنم. دو، من تو همین گرونی و داستان ها 3 ماه یک بار سعی میکنم که پوشاک خوبتر خریداری کنم که به لحاظ فیزیکی نیز در محافل بهتر دیده شوم. اینم یه چیزه، اینجا باید به استیکر بزنی، چون پرسونال برند یه جنبه ساحت فیزیکی هم داره دیگه. همین که تو یه کت شلوار بهتری میخری یعنی داری چیکار میکنی؟ چطور شما رو نمیشن، یعنی چه کار داری میکنی برای بهتر شناخته شدن، برای بهتر دیده شدن. فقط تبلیغ نیست. درست شد؟ میگه که مثلا من از طریق بهتر لباس پوشیدن مثلا شاید دارم این کار میکنم. دیگه چیکار میگه؟ هر کاری که به ذهنت میرسه داری انجام میدی و میتونی تو استیکرت بزنی اینجا. دیگه چیکار میکنم؟ مثلا من یک صفحه، یک لینک دارم که توانستم افراد را به صفحات آنلاین خودم از طریق اون دعوت کنم. این یکی از کارهاییه که برای بهتر دیده شدن. من مثلا فرض بفرمایید که ماهانه حداقل یک ویدئو تولید محتوا میکنم. من دارم به استودیوها یه بیزنسی میروم و محتواهای جدید ضبط میکنم. اینا کارهایی که داری انجام میدی برای بهتر دیده شدن خدماتت. وبلاگ نوشتن، وبسایت زدن، استودیو رفتن، تولید محتوا کردن، پوشش و آراستگی، کاتالوگ درست کردن، حتی هدیه هایی که به آدما میدی. این هم یه بخشی از قدردانی هایی که تو میکنی برای بهتر دیده شدن خودت. خودتو اینجا محدود نکن. هر کاری که تو برای بهتر دیده شدن خودت، بهتر دیده شدن یعنی بهتر شناخته شدن، یعنی بهتر رکگنایز و قدردانی شدن، یعنی کارهایی که تو میکنی که بهتر تحسین بشوی، که برند شخصیت تداعی بهتری در ذهن و قلب افراد داشته باشد. چه کار داری میکنی برای بهتر دیده شدن؟ چه کار داری میکنی برای قضاوت و ارزیابی بهتر آدم ها از خودت؟ اینا رو بنویس. خانم آقای یحیی، خانم فلوری مشارکت میکردید، اینجا هم مشارکت کنید. گزارش مصور درست میکنید. آفرین. بروشور درست میکنید. فعالیت های شاخصتون رو استوری میکنید. گروه مجازی کارآفرینی دارید، در همونش کلاس خودتون رو معرفی میکنید. تقدیرنامه میدید، گواهینامه میدید با لگو انجمن. شبکه لینکدین آپدیت میکنن و محتوای تخصصی میسازن. عالی. لینکاتون رو بفرستید ما هم عضو شیم. بریم تو پیج آموزش اتاق سنندج. بسم الله الرحمن الرحیم. آموزش آندرلاین. آقا جدا یه دونه دوره حضوری بعداً بذارید، ما حضوری بیایم. به خدا ما همه ایران رو رفتیم به جز کردستان. ایران آموزش آندرلاین سنندج.
ماشاءالله. درست تایپ کنید. این سفر رو نمیاره ها خانم بهزادپور. سفر شما برای من بفرستید، پیداش نکردم. خیلی خوب دوستان، بریم سراغ المان‌های هشتم و نهم با عنوان المان‌های پایانی و عملاً بحث وبینار امروز من با این دوتا آیتم تموم میشه. رفرنس هم که بهتون معرفی کردم، دوتا المان پایانی رو بگم خدمتون و حالا تو ادامه اگه تایمی داشته باشیم اون وقت یه ذره مباحث اسلایدایی که سریع ازشون رد شدیم و مرور میکنم. چه چیزی به دست می آید، چه چیزی از دست می رود. خب در بوم شرکت ها به این دوتا میدونید چی میگن؟ به این دوتا میدونید چی میگن؟ به این دوتا میگن در واقع میگن cost and revenues. cost/revenues. در بوم شرکت ها میگن که آقا چقدر داره جریان درآمدی میاد، نه فقط میزان رونوها. در بوم شرکت ها فقط نمیگن که تو چقدر در ماه داری، ای بیزینس، ای کسب و کار، چقدر داری در ماه در میاری، به تعداد کانال های درآمدیشون هم توجه میکنن. میگن تو چند تا منبع درآمدی داری. میگه یک درآمد از فروش محصول و خدمات دارم، یه درآمد از اشتراک مشتریان دارم، یه درآمدم از محل مثلا فرض بفرمایید که مشارکت کردن در فروش محصولات سایر کمپانی ها دارم. یعنی دارم به صورت روزمزدی هم از دیگران پول میگیرم، افیلییت مارکتینگ میکنم، محصولات اونها رو معرفی میکنم، پول میگیرم. درست شد؟ یعنی یه درآمد از محل فروش محصول دارم، یه درآمد از محل معرفی محصولات دیگران دارم. میشه مثلا در بوم بیزینس ها میگه که اوکی این شرکت 3 محل درآمدی داره، حالا میزان درآمدش هم مثلا چه میدونم 2 همته در سال. این میشه چه چیزی به دست میآید. یعنی تو بوم بیزینس فقط اینو مالی میبینه. گوش کن، در بوم بیزینس ها اینو بیشتر مالی میبینه، چه چیزی به دست میآید، اون سمت چپ چه چیزی از دست میرود، اونو کاست میبینه. پس در این ور میگه من چقدر درآمد دارم، از چند محل درآمدی. در قسمت کاست میگه من عوامل هزینه ایم چیه و چقدر. ترکیبش هم میبینه، فقط مقدارش رو نمیبینه. تو بوم شرکت ها ترکیبش هم میبینه، بهش میگن کاست استراکچر. یه موقعی میگه بهای تمام شده محصولت چقدره، یه موقعی میگه هزینه های عملیاتی امسالت چقدره، یه موقعی میگه کاست استراکچرت چقدره. یعنی از این مثلا 1000 میلیارد تومانی که تو هزینه کردی، چند درصدش هزینه انرژی بوده، چند درصدش هزینه نیروی انسانی بوده، چند درصدش هزینه خرید مواد و متریال بوده، چند درصدش هزینه مثلا چه میدونم فلان بوده، سربار بوده. پس در بوم شرکت ها میشه ساختار درآمد، ساختار هزینه، میزان درآمد، میزان هزینه. توجه کردید؟ ساختار درآمد، ساختار هزینه، میزان درآمد، میزان هزینه. در بوم برند شخصی آنچه به دست می آید و آنچه از دست می رود فقط مالی نیست، غیر مالی هم هست. پس شما در اینجا هم باید مثل شرکت ها مالی رو ببینید. مثلا شما یه بومی طراحی کردی برای اون بیانیه مقصودت، میگه حاصل این بوم الان من دارم ماهی 30 میلیون تومان در میارم، ماهی 70 میلیون تومان هم دارم هزینه، ماهی مثلا 12 میلیون تومان هم دارم هزینه میکنم. خب یعنی 8 میلیون تو سودم. این میشه بعد مالیش. مثلا یه کارمندم میتونه اینو آنالیز کنه، بگه من دارم از شرکتی که میرم ماهی مثلا 30 میلیون تومان 20 میلیون تومان درآمد دارم، ولی در این حال انقدرم هزینه دارم، هزینه خوراک، هزینه رفت و آمد، هزینه اجاره خونه،
هزینه فلان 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 فلان، که امروز روز دیگه هممون در واقع توی ضرری از این حیث. خدا رو شکر. به خاطر همین باید به بود غیر مالیش توجه کنیم که دپرس نشیم. درست شد؟ حالا ما با انرژی چیز میکنیم، ایشالله ضد انرژی نباشه، ولی بالاخره یه جمله‌ای هم بخونیم برای اینکه ببینیم که بالاخره یه ذره دردهامون هم با هم بررسی کنیم. میگه دیگر نمیشود سکوت کرد، نمیشود خوشبین بود، نمیشود با لبخندی تلخ امید را فریب داد. امید دیگر حتی تقلای مذبوحانه هم نمی کند. دلار بیرحمانه قد کشیده است، بلندتر از دیوارهایی که روزی به آنها تکیه داده بودیم، بلندتر از رویاهایی که در ذهنمان جوانه می زدند. ما ایستاده ایم با دستهایی که دیگر به آینده نمی رسند، با چشمهایی که گاهی از امید خالی می شوند. هر روز فاصله ایمان از زندگی بیشتر می شود، سایه‌ای که بر سرمان افتاده هر لحظه سنگین‌تر فرو می ریزیم زیر سقف‌هایی که گرانتر از رویاهایمان شدند، زیر آرزوهایی که بهایشان از توانمان فراتر رفته است. و این شهر بی رویا، این شهر بی فردا تا کجا دوام خواهد آورد؟ بگذریم. امیدوارم که حالتون چیز نشده باشه، قصد نداریم. همونطور که انرژی میبخشیم انرژی باید بگیریم. در واقع سلامت باشید. عرض شود خدمت شما که بله، چه چیزی به دست می آید غیر مالی؟ چه چیزی به دست می آید غیر مالی؟ چه چیزی از دست می رود غیر مالی رو به بوممون اضافه می کنیم؟ چه چیزی در حال به دست آوردنیم؟ اعتبار، شهرت، احترام، مسئولیت اجتماعی، آبرو، حیثیت، چی؟ آن چیزی که به دست میاریم در واقع در این قسمت یادداشت میکنیم. و چه چیزی از دست میرود حاصل بیزینس مدلتون؟ نمیدونم، فکر میکنید چی دارید از دست میدید؟ بعضی موقع ها وقتی شما عشق به کار دارید پین خاصی نمی نویسید. کسی که عشق به کار داره، من پیش اومده ها، کسایی که تو کارشون علاقه داشتن، بیزینس مدل برند شخصیشون رو با عشق دنبال کردن، وقتی رسیده به اینکه چه از دست میرود نمیتونه چیزی بنویسه. میگه جوانی بنویسم. میگه من جوانی دارم به دست میارم با این شغلم، هر روز دارم جوانتر میشم. میگه خانواده از دست میرود. میگه نه، من اتفاقا به خاطر کارم شادابترم و کار به من انرژی میده که وقتی میرم پیش خانواده بیشتر لبخند میزنم، بیشتر براشون شوربخشی دارم. درست شد؟ یا حالت هم اینه. پس چه چیزی از دست میرود میتواند، اگر که شخص یک برند خوبی تر کرده باشد، جا چیزی نبیند که از دست بره. اگر چیزی از دست نمیره میگه چه نیازهایی دارید. توجه کردید چی شد؟ به خاطر همین اون سر ور بوم اینور میگه چه چیزی به دست میآید، چون بالاخره بوم حتما باید به دست آوردنی داشته باشه، حتما باید گین داشته باشه، گین مالی و غیر مالی. بنابراین اینور میشه چه چیزی به دست میآید. هر آنچه که تو احساس میکنی حاصل برند شخصی در حال به دست آوردن هستی. سمت چپ بوم توی بوم‌های مختلف دو نوع مختلف دیدم. یه بوم‌هایی نوشته بودن pain and gain، یعنی چه به دست میآید، اونور نوشته بودن چه از دست میرود. بعضی بوم‌ها رو دیدیم به جای اینکه بنویسه چه از دست میرود، نوشته بودن چه نیازهایی دارید، که یعنی چه ضعفی کم دارید ولی باید بهتر کنید. از این جنس نوشته بودن. حالا نمیدونم شما کدوم شکلش رو دوست دارید، چه از دست میرود دوست دارید بنویسید یا چه نیازهایی دارید دوست دارید بنویسید. اگه بنویسید چه از دست میرود یعنی pain and gain، به دست آوردنی ها از دست. اگه بنویسید چه نیازهایی دارید، معنیش نمیشه pain، معنیش میشود خلأها و ضعفایی که دارید و باید تو بومتون برطرف کنید. میشه خلأها و ضعفها. مثلا می‌نویسید من اعتماد به نفسم هنوز کمه. مثلا می‌نویسید من عزت نفسم هنوز پایینه. مثلا می‌نویسید که من هنوز در واقع فلان استعدادم رو شکوفا نکردم. یا می‌نویسید که من هنوز مثلا فرض بفرمایید که فلان کار نکردم. درست شد؟ این میشه چه نیازهایی دارید. یعنی به جای pain and gain
به جای pain and gain در پایین بوم کسب و کارتون می شود needs and gain. به جای pain and gain می شود needs and gain. چه به دست می آید، چه نیازهایی دارید برای بهبود. این دوتا شیوه وجود داره، هم pain and gain هم need and gain. حالا هر کدومو شما بیشتر دوست دارید میتونید بومتون رو اون مدلی بکشید. No pain no gain if you want to become successful. خب عرض شود خدمت شما که خانم نوروزلو، مهمترین رفرنس من در این دوره برند شخصی و توسعه فردی، مهمترین رفرنسی که من معرفی کردم کتاب مدل کسب و کار شما، انتشارات آریانا قلم هست، نوشته آقای الکساندر اوستروالدر. جلد سفید رنگ اشتباه نکنید، جلد مشکی بوم شرکت ها رو میگه، جلد سفید بوم اشخاص رو میگه. دوره ما توسعه فردی و برند شخصی بود، نه برند سازمانی. اشتباه نکنید، چون دقیقاً کتابی با عنوان مدل کسب و کار داریم، انتشارات آریانا قلم، نوشته الکساندر اوستروالدر، جلد مشکی رنگ. خب یعنی پس جلد مشکی رنگ این کتاب میشود بوم برند شرکت ها، انتشارات آریانا. جلد سفید رنگ می شود بوم برند اشخاص. پس شد کتاب مدل کسب و کار شما، انتشارات آریانا قلم، نویسنده الکساندر اوستروالدر، جلد سفید رنگ. نمیدونم پادکستش رو ندیدم باشه توی اینترنت، که این کتاب مهمترین رفرنسی هستش که من ازش استفاده کردم. در زمینه بحث کاریزما و رهبری، بالاخره یه بودی از تعریف ما بحث کاریزما بود. در زمینه بحث کاریزما و موضوعات مربوط به رهبر کاریزماتیک، من پیشنهاد میکنم در واقع کتابی با عنوان چی بود اسمش؟ سرنخ‌هایی برای رهبری. بذارید ببینم اشتباه نکرده باشم. بسیار کتاب جالبی هست، اسمشو من سرچ کنم ببینم درست دارم میگم. سرنخ‌هایی برای رهبری، آریانا قلم، سرنخ‌های یادگیری رهبری. آره، عنوان کتاب برای بحث رهبری کاریزماتیک، عنوان کتاب می شود سرنخ‌هایی برای یادگیری رهبری، انتشارات آریانا قلم کماکان. و این کتاب هم نوشته آقای جاکو ویلینک که یه افسر نیروی دریایی بوده، مترجم خانم مریم فراهانی. بنابراین نویسندش می شود آقای جاکو ویلینک، نویسنده می شود جاکو ویلینک، یک افسر نیروی دریایی بوده، ارتش امریکا، و ترجمه خانم فراهانی. سرنخ‌هایی برای یادگیری رهبری، خیلی نکات خیلی عملیاتی برای تبدیل شدن به یه رهبر کاریزماتیک در زندگی شخصی و کاری. پس در بود لیدرشپ از کتاب سرنخ‌هایی برای یادگیری رهبری استفاده کنید. در قسمت برندسازی شخصی و این بوم برند، کتاب مدل کسب و کار شما، دوتا رفرنس اصلی بود که من در واقع در این دوره، در این کورس استفاده ازش کردم. دوستان عزیزم، ممنون از توجهتون.